امروز اگر ملای ماست، اگر حاکم و پاچای ماست، اگر پیر و فقیری ماست، اگر صاحب زاده و گلزاده ماست، این مردم که خم میکنه خود در دستایش در چشمای خود میماله و در پایش خود میپرته، این سجده است یا نیست؟ این حرام است یا نه که جایز است؟ خیر چرا میکنه؟ خودم نماینده دین میگیره، کلپا وجود داره، خوب ببینه صحنه ها را، همین صحنه ها را خوب تحلیل بکنه که واقعا مردم دین داره یا مردم بیدین شده. نعوذ بالله. یک مجمعه بزرگ در چترال است، یکی از جمله آقا خانی ها در اونجا نشسته است، مردم به نوبت میاد قدم میزنه، سجده میکنه، پس بالا میشه. تصویرش قطما وجود داره است. پیر صاحب است، مردم استاد است، کامل و مکمل است و اینطور است و اینطور است، پیغمبرم کمک کرده در فلان جای. ناتخوانی است، ناتخوانی است، ذکر میکر وجود نداره. او مردم میآید سجده میکنه و پس که هم میخیزه او طرف رباز خدا بندازه در بین مردم. کدام دین است؟ در زمان پیغمبر صلی الله علیه و سلم همینطور عبادت همینطور بود، ذکر الله همینطور بود. شرافت انسان چقدر زیاد است، عزت انسان چقدر زیاد است. من این یالی بگیرم در بین شما، نعوذ بالله، لنگی مو طرف قلاشه، خودم در بینتان لنگ و لاش بیفتم، این عزت است یا این بی عزتی است؟ عبادت، کدام عبادت معتبر است که آدم عزت بده یا بی عزت بسازه؟ کدام ذکر معتبر است؟ ذکر که انسان عزت بده، شرافت بده. دنیای کفر که انتقاد سر ما داره، خوی نمیتور صحنه ها را میبینه میگه اسلام امیر. اگر اسلامی باشه چی؟ چرا خدا بی عزت بسازیم؟ یک شخصی عاجزه، برو دستایش سجده کده، برو او را حاجت روان بدان و مشکل کشان، قیوم زمانم بگو برش که کل زمانه را تدبیرش او میکنه. این کدام دین است؟ در دین اسلام شریعت پیغمبر علیه السلام ذرایع هم بند شد به خاطر که مردم در گناه واقع نشود. ذریعه هم بند شد سر ما، نکنیم همین کارا را.